این روزها که میگذرد هر روز احساس میکنم که کسی در باد فریاد میزند. احساس میکنم که مرا از عمق جاده های مه‌آلود یک آشنای دور صدا میزند. آهنگ آشنای صدای او مثل عبور نور، مثل عبور نوروز، مثل صدای آمدن روز است. آن روز ناگزیر که می آید، روزی که آبران خمیده یک لحظه وقت داشته باشند تا سربلند باشند و آفتاب را در آسمان ببینند. روزی که این قطار قدیمی در بستر موازی تکرار یک لحظه بی بهانه توقف کند تا چشمهای خسته خواب‌آلود از پشت پنجره تصویر ابرها را در قاب و طرح واژگونه جنگل را در آب بنگرند. آن روز پرواز دست‌های صمیمی در جستجوی دوست آغاز می شود. روزی که روز تازه پرواز، روزی که نامه ها همه باز است، روزی که جای نامه و مهر و تمبر بال کبوتری را امضا کنیم و مثل نامه ای بفرستیم. صندوق‌های پستی آن روز آشیان کبوترهاست. روزی که دست خواهش کوتاه، روزی که التماس گناه است و فطرت خدا در زیر پای رهگذران پیاده رو بر روی روزنامه نخوابد و خواب نان تازه نبیند. روزی که روی درها با خط ساده‌ای بنویسند تنها ورود گردن کج ممنوع و زانوان خسته مغرور جز پیش پای عشق با خاک آشنا نشود و قصه های واقعی امروز خواب و خیال باشند و مثل قصه های قدیمی پایان خوب داشته باشند. روز وفور لبخند، لبخند بی‌دریغ، لبخند بی مضایقه چشم ها. آن روز بی چشم داشت بودن لبخند قانون مهربانی است. روزی که شاعران ناچار نیستند در حجره های تنگ قوافی لبخند خیش را بفروشند. روزی که روی قیمت احساس مثل لباس صحبت نمی کنند. پروانه های خشک شده آن روز از لای برگ های کتاب شعر پرواز می کنند و خواب در دهان مسلسل ها خمیازه می کشد و کفش های کهنه سربازی در کنج موزه های قدیمی با تار عنکبوت گره می خورند. روزی که توپ ها در دست کودکان از باد پر شوند. روزی که سبز زرد نباشد، گلها اجازه داشته باشند هر جا که دوست داشته باشند بشکفند. دلها اجازه داشته باشند هر جا نیاز داشته باشند بشکنند. آینه حق نداشته باشد با چشمها دروغ بگوید. دیوار حق نداشته باشد بی پنجره بروید. آن روز دیوار باغ و مدرسه کوتاه است. تنها پرچینی از خیال در دور دست حاشیه‌ای باغ می‌کشند.
که میتوان به سادگی از روی آن پرید. روز طلوع خورشید از جیب کودکان دبستانی، روزی که باغ سبز الفبا، روزی که مشق آب عمومی است. دریا و آفتاب در انحصار چشم کسی نیست. روزی که آسمان در حسرت ستاره نباشد. روزی که آرزوی چنین روزی محتاج استعاره نباشد. ای روزهای خوب که در راهید، ای جاده های گم شده در مه، ای روزهای سخت ادامه، از پشت لحظه ها به در آیید. ای روز آفتابی، ای مثل چشمهای خدا آبی، ای روز آمدن، ای مثل روز آمدنت روشن. این روزها که می‌گذرد، هر روز در انتظار آمدنت هستم. اما با من بگو که آیا من نیز در روزگار آمدنت هستم؟ سروده‌ای از زنده یاد قیصر امین‌پور.